کدام انسانی که علم آموزد و به مردم علم را تعلیم دهد، خدمت به این دین مقدس اسلام کند، روزی که وفات میکند، خیلی که امام احمد رحمت الله علیه گفتند بیننا و بینهم یوم الجنائز، بین ما و بین عالمان بیعمل این روز جنازه معلوم میشود. گفتند واقعا روز جنازه امام احمد اسلام یگان جنازه را شاهد نشده بود که زیاده از 1,000,000 نفر اشتراک کرده باشد. جنازه امام احمد 1,600,000 بعض امیران شماریدند که 1,600,000 نفر اشتراک کردند و در آن روز 20,000 نفر یهود و نصارا اسلام قبول کردند. از این وقتی که دیدن که در حیاتشون این خیلی حادثه نبود، مردم به کوچه ها ریختند، سبب شد که 20,000 نفر اسلام قبول کردند. برای اینکه امام احمد واقعا امام بودن، خدمت کردند، روزی وفاتشون آب دیده های مردم ریخت. همین گونه کسی که علم میگیره، بانیت خالص و خدمت به این مردم مسلمان میکنه، برای آنها تعلیم علم میدهد، انشاءالله به روزی وفاتش مردم گریه دارند، یعنی به مرتبه های بلند میرسند.